بازم با شما هستیم در برنامه گلبانگ و با بخش ورزش. در نخست رامی خوش آمدید، صبح بخیر. صبح خودتان بخیر و صبح همه بینندگان عزیز بخیر. تشکر. امروز فکر کنم میهمان هم داریم. میهمان داریم امروز آقای صادق صادقی را، رئیس فدراسیون بایسکلرانی را دعوت کردیم تا ارتباط به مسابقات بایسکلرانی یک چند وقت است که سر صداش نیست. بخواستیم پرسان کنیم که مسابقات در کجا رسیده، چی شده، در کجا میرن، یعنی پلان‌های خود ما ببینیم که بایسکلرانی چه خبر است. آقای صادقی خوش آمدید، صبح شما بخیر. تشکر. به نام خدا یک سلام دارم خدمت هر دو یک شما، بعد خدمت بینندگان محترم تلویزیون یک. تشکر. آقای صادقی، در نخست من می‌خواستم در این مورد بپرسم که حال ماه مبارک رمضان هم به پایان رسید و ورزشکارایی که در بخش بایسکلرانی هستند اونا به مسابقات آمادگی میگیرن. آیا شما کدام پلان دارین، کدام مسابقه را برگزار کنین؟ تشکر، سوال خوب کردین. سر از فردا که جمعه است بار دیگه تمرینات طبقه اوناس ما رسما در اون محل تعیین شده از فردا ساعت 8 بجه بخیر شروع میشه. دوباره دخترکا یک ماه سخت انتظار داشتن ماه مبارک رمضان، اما مشکل بود نمیتونستیم و بچهای ما که در ماه مبارک رمضان از صف شهر تامین عطا کردن همراه ما یک جای دیده میشن و خنجر درخت ریختن. یک گروه ما دیروز رفت با سفر شخصی بامیان رفتن به خاطر یک مسابقات 5 مرحله‌ای که از کابل الی بدخشان ان قریب راندازی میشه. اگر بتونیم خداوند بخواد که ما یک تیم پاکستان هم دیگه دعوت بکنیم خوبش میشه. ولی یگانه پرابلمی که برای ما خلق کرده سالنگ است. یک ساحه سالنگ بسیار ازدحام داره، بیروبار است. این ما چقدر موضوع تیشیم، سرک خراب است. اینی مسئله بخیر حل شود. یگانه مشکل ما مشکل درست نبودن جاده‌ای که از کابل الی بدخشان است یکم مشکل داشته. دیگه ما مدرسیم. رامین جان، قبل از اینکه خودت سوالت مطرح کنی، یونس به ما میگه که گزارش آماده است. گزارش از مسابقات چین؟ از مسابقات شنا. صحیح است. میریم خیلی گزارش با هم میبینیم، دوباره برمیگردیم. بسیدیم. کاروان 18 نفری ورزشکاران کشور برای اشتراک در 4مین دور رقابت‌های آسیایی جوانان صبح دیروز کابل را به قصد چین ترک کردند. این رقابت‌ها با اشتراک بیش از 30 کشور آسیایی 16 تا 24 ماه آگوست در شهر نانجینگ آغاز می‌شود. این رقابت‌ها در رشته‌های شنا، اتلتیک، بدمنتون، بسکتبال، گلف، هندبال، جودو، رگبی، شمشیربازی، نشانزنی، اسکواش، پینگ پونگ، تنیس و وزنه‌برداری برگزار می‌گردد که از افغانستان 18 ورزشکار در 4 رشته ورزشی آب‌بازی، اتلتیک، جودو و وزنه‌برداری اشتراک نمودند. گفتنی است این رقابت‌ها هر 4 سال از سوی شورای المپیک آسیایی در یکی از کشورهای عضو برگزار می‌گردد. خب گزارش با هم تماشا کردیم، ولی رامین در این گزارش هم دوش بود اما بازی بود. این مورد بگو یکم. این مسابقات مسابقات المپیک آسیایی است که معمولا جوانان است، یعنی زیر سن 18 سال معمولا یا زیر سن 20 سال مسابقات برگزار میشه. هر 4 سال یک بار که من گزارشم گفتم برگزار میشه. و از افغانستان یعنی متاسفانه ما در بسیار رشته‌ها نتونستیم که بریم، یعنی ما بسیار رشته‌های المپیکی است که ما باید اشتراک کنیم و امیر رشته المپیکی باعث میشه که ما مدال زیاد بگیریم. وقتی ما با تعداد کم 18 نفر مثلا میریم حداقل یک 10 مدال میگیریم، باز از خاطر ما در رده‌بندی این مسابقات باز در درجه پایین‌تر قرار میگیریم. دیگه کشورها 100 نفر، 200 نفر، 1.5 نفر در رشته‌های مختلف روان میکنن که با مدالاشون طبعا زیاد میشه. از همین خاطر است که ما دائما میگن چرا افغانستان در مسابقات مثلا درجه خوبتر نگیره، به خاطر اینکه مسابقات کل مدال‌ها حساب میشه، درجه بندی حساب میشه. افغانستان وقتی با تعداد 18 نفر باید اشتراک کنه خب طبعا مدالش کم میاد، 3 دانه یا 4 دانه مدال میگیره. از همین خاطر ما با امید از اینکه بتونیم یک روز ورزشکارای زیاد مثلا دعوت کنیم، رشته‌های مختلف ما را شروع کنیم و بخصوص المپیکه که ما بتونیم در این مسابقات المپیک یعنی قوی ظاهر شیم و بتونیم که مدال‌های زیاد بگیریم. من می‌خواستم آقای صادقی یک سوال پیشنهاد کنم، میگه که شما مسابقات رفتین برگزار میکنین، مسابقات علاوه وسایل ما فکر میکنم ما وسایل معیاری زیاد نداریم به دسترس. چطور فدراسیون آسیایی که شما کمک کرده یا چون تقاضای شما کردین علاوه بایسکل مثلا علاوه کلاه یا مثلا کرم چایشان که میفهمش آیا چون تقاضای شما کردین یا توجهی کرده به شما؟ بله، همیشه ما هیچ وقت وسایل پایین نداریم. وسایل ما وسایل بسیار بالا هست، وسایل بسیار مدرن است. خوشبختانه در مسابقه که ما رفتیم این وسایل که خود بردیم و حتی کشورهای میزبان و کشورهای دیگه که دیدن تعجب کردن، ایران موندن که با این وسایل ما از کجا دست پیدا کردیم.
روی از این منظور فدراسیون جهانی، فدراسیون آسیایی ما را کمک میکنن، ارتباطات خوب باشان داریم. بله یقینا گفتم میتونم که ما وسایل بسیار بالا داریم، بازیکن‌های بسیار استاندارد، لوکس و مدرن داریم. این کارش فدراسیون آسیایی بهتون کمک کرد؟ نه خیر، این شرکت‌های خصوصی برای ما کمک کرده، شرکت‌هایی که در خارج هستن. مثلا اسپیشالایزر یک کمپانی از امریکا برای ما کمک کرده، بهترین بازیکن قیمت‌ترین و لوکس‌ترین بازیکن از قسم است که بسیاری کشورها در قانونش قسم است که آسیا باید فدراسیون آسیایی باید براتون کمک کنه. در قلن شما عضو از فدراسیون هستین و با اون کشورهایی که مثلا اونقدر توان چیزا نداره ما واسه کمک میکنه. ما سوالم اینجا بود که آیا با چون کمک تا از فدراسیون براتون شده؟ فقط فدراسیون آسیا 4 دانه بازیکن سال گذشته برای ما کمک کرده که من مدونستان هستم و بار این تلویزیون در میدیا اعلان کردیم، گفتیم به همگی خبر دارن. روی از این منظور ولی دیگه تا با هنوز کمک نکردن. خود ما که نریم یگان وقت خود به اونجا نرسانیم، در جلسات شرکت نکنیم. این در فدراسیون جهانی چندین بار ما تقاضا شده که بیاین در جلسات ولی امکانات نبودن، مشکل بودن، نتونستیم شرکت بکنم. وقتی که ما وجود به هم نتونیم برسانیم مشکلات خود برای اون نگویم، اونا چه قسم کمک خواهد کردن. رامین فکر کنم دیروز یک باشگاه کورش در کندوز افتتاح شد و گشایش پیدا کرد. در این مورد میخوام قبل از اینکه معلومات خودت بشنویم چی خوب است که گزارش آماده کردید. خوب از گزارش ببینیم با درش گپ میزنیم. یک باشگاه ورزشی معیاری کرش دیروز در ولایت کندوز گشایش یافت. این باشگاه که در محوطه ورزشگاه سپینزر گشایش یافت $40,000 آمریکایی هزینه برداشته که بودجهش از طرف تاجران افغان و دولت آلمان پرداخت شده است. ساخت این باشگاه که 1.5 سال دوام کرد افزون بر مکان برای تمرین، 2 تشناب عصری و رختکن نیز دارد. در مراسم گشایش این باشگاه تعداد زیاد مسئولان دولتی و نماینده‌های شورای ولایتی کندوز اشتراک نموده بودند. این باشگاه کرش بود که افتتاح شد و معمولا کرش به قسم یک شباهت به پهلوانی داره. معمولا سمت شمال ما لازم این رشته خیلی خوبتر از خیلی علاقمندش هم هستن و این باشگاه کرش با کمک همین تاجرها و خود دولت و دولت آلمان کمک کردن ساخته. بسیار خوب. و آقای صادقی بازم میایم بالای مسابقات بایسکلونی و تیم دختر خانم ها و بانوان که بایسکلونی علاقه دارن چگونه هست و چی اندازه اونا آمادگی دارن و امسال کدام مسابقه هست که اشتراک کنن؟ طبعا من 2-3 ماه پیش پلان بسیار قوی جور کردم به خاطر راهاندازی مسابقات بایسکلونی در بین مکاتب شهر کابل که به حد و اندازه علاقمند دارن و جوانای ما خوشبختان در مکاتب هستن، طبقه ما که علاقمند هستن بایسکلونی رو یاد دارن و سخت نیاز برای مسابقات و تمرینات بایسکلونی دارن، اما امکانات بسیار پایین ما نتونستیم تا به حال اونا را درست رهبری بکنیم، تنظیم بکنیم. یگانه مشکل ما فقط جای اجرای مسابقات اوناس در کشور خود باشه. بان هم خوشبختانه یک شرکت کرده، برام شرکت معلمین ما جدیداً پیدا کردیم که این سرکای بسیار خوب داره برای اجرای تمرینات و مسابقات دختران. ما دیگه از این بابت مشکل نخواهد داشتیم، ولی میایم سر یک مسئله که مقامات مسئول توجه بکنن، اجازه بدن. ما پلان ما وقت تا وقت اجرا کردیم، برایشان تقدیم کردیم منظم، ولی که چی پرابلم بوده، چی مشکلات بوده من نمیفهمم، ولی اجرای مسابقات دادن نشده. ولی دیگه گرچه مسئول تعلیم تربیه وزارت معارف به حد اندازه همکاری کرده، وعده کردن که هر نوع همکاری که شما خواسته باشین در بخش مکاتب من در خدمتتون هستم. رئیس کمیته ملی المپیک هم همکاری کردن، ولی اینی که ما نمیتونیم چرا امروزش تاریخ تعیین بکنیم و امیر مسابقات را راهندازی بکنیم. ان شاء الله که از فردا که تمرینات دخترها دوباره شروع میشه، تعداد زیاد بچه‌های ما از مکاتب هستن، تعداد زیادشان علاقمندیشون بیاد زیاد است. امیدوارم هستم که شما شاهد خوبترین مسابقات بازیکن دخترها در سطح مکاتب در یک ماه خواهد باشین. و رامین در این لحظات بازم فکر کنم گزارش آماده کردید. بله، گزارش مسابقات تنیس آماده کرده بودم که از مسابقات تنیس دور دومشون چی شد که من کوتاه میگم. فقط چند نفر تونستن رای مرحله دوم شدن که صبح مسابقاتش خلاص شد. جوکوویچ بود، میلیس رونیک بود، جان اسنر بود، رافائل نادال، اندی موری، خوان مارتین دل پسترو، تومی هاس، تومی بردیچ، فلسیانو لوپز، ترسونوف و تومی روبردو. ولی قبل از اینکه رامین جان گزارش با هم تماشا کنیم، آقای صادقی جهان سپاس از اینکه تشریف آوردین. شما زنده باشین میگم. با امید از اینکه مسابقات پناه به خدا ان شاء الله. تشکر. میریم با هم گزارش میبینیم. گریگور دیمیتروف
جولیون بنیتو، دیوید فرر و راجر فدرر توانستند با شکست حریفان راهی مرحله سوم مسابقات تنیس سنسناتی در امریکا شوند. در دور دوم که بامداد دیروز برگزار شد، گریگور دیمیتروف بلغاریایی با نتیجه 2-0 از صد برایان بیکر آمریکایی گذشت. جولیون بنیتوی فرانسوی 2-1 رادک استپانک از جمهوری چک را شکست داد. دیوید فرر اسپانیایی مرد شماره سوم جهان 2-1 از رایان هریسون آمریکایی بدرقه کرد. و راجر فدرر سوئیسی مرد شماره پنجم جهان فیلیپ گولدشرایبر آلمانی را در 2 ست از پیشرو برداشت. در دیدارهای دیگر دور اول که دیروز برگزار شد، میلوس رونیک، جان ایسنر، فلیسیانو لوپز، میخائیل یوژنی، تامی هاس، نیکلای داویدینکو، بنیامین بیکر، نایمی نینان، استانیسلاس واورینکا و تومی روبریدو توانستند حریفان خود را شکست دهند و راهی مرحله سوم شوند. همچنین مسابقات در بخش زنان نیز پیگیری شد که در دور نخست جانویک، کالن وزنیاکی، مارکووا و پتکوویک حریفان خود را شکست دادند. گزارش مسابقات سنسناتی تنیس آمریکا دیدیم و یک کوتاه در ارتباط با فوتبال امشب میگم. گزارش باز بعداً تهیه می‌کردیم که اسپانیا شب 2-0 اکوادور برد و پرتغال با آلند مساوی کرد و دیگه ایتالیا باخت 2-1 با آرژانتین. برزیل هم طلای پوشای برزیل که ادعای قهرمانی ندارن 1-0 به سوئیس باخت و انگلیس 3-2 اسکاتلند برد و بلژیم و فرانسه هم به تساوی رسید. این بود گزارش‌های تازه. جهان سپاس از اینکه همیشه در برنامه تشریف میاری و تازه‌های سینما رو تقدیم ما می‌کنی. تشکر بسیار از خودت. خدا نگهدار. ادامه برنامه‌تون فراموش نکنین. یک رفت آمد می‌گیریم، با ما باشین.